خوش آمدی برادر هم از خوش آمدی شیوه نه کارت دستا رو بر دیگهش 1200 خوش ماندم مرحمت خوش آمدی برادر هم کسا خوش آمدی شیوه نه حرکت بکنیم برادر رقم رو بگیریم بوجود سر بکنیم شیوه نه خوش ماندم مرحمت شیر بچه خوش ماندم مرحمت خوش ماندم حرکت بکنیم برادر نرخ کارت دستا رو بر دیگهش 1200 خوش ماندم مرحمت خوش ماندم مرحمت شیوه نه خوشمنده حرکت میکنیم برادر رقم رو میگیریم بوجیر سر میکنیم شیرو نه خوشمنده مرحمت برادر خوشمنده مرحمت شیرو نه خوشمنده مرحمت برادر خوشمنده حرکت میکنیم شیرو نه رقم رو میگیریم بوجیر سر میکنیم خوشمنده مرحمت خوشمنده مرحمت شیرو نه خوشمنده حرکت میکنیم می نویسیم برادر خوشمنده مرحمت شیرو نه رقم رو میگیریم بوجیر سر میکنیم خوشمنده مرحمت نرخ کارت دستا رو بر دیگهش 1200 خوشمنده حرکت بکنیم برادر خوشمنده مرحمت شیرو نه
خوشمانده حرکت بکنیم برادرها. خوشمانده ما را آمد نقد کرده 200 روبل بگیرش 1249. خوشمانده ما را آمد برادرها. خوشمانده حرکت میکنیم شروع نر. خوشمانده ما را آمد برادرها. رقم را میگیریم بجره سر میکنیم شروع نر. خوشمانده حرکت میکنیم شروع نر. خوشمانده ما را آمد. رقم را میگیریم بجره سر میکنیم برادرها. خوشمانده ما را آمد شروع نر. نرخ کارت 200 روبل بگیرش 1200. خوشمانده ما را آمد برادرها. خوشمانده ما را آمد شروع نر. خوشمانده ما را آمد. خوشمانده ما را آمد برادرها. خوشمانده حرکت میکنیم می نویسیم شروع نر. نرخ کارت 200 روبل بگیرش 1200. خوشمانده ما را آمد شروع نر. خوشمانده حرکت میکنیم شروع نر. خوشمانده ما را آمد. خوشمانده حرکت میکنیم شروع نر. خوشمانده حرکت که می نویسیم برادرها. خوشمانده ما را آمد. خوشمانده ما را آمد شروع نر. نرخ کارت 200 روبل بگیرش 1200. خوشمانده ما را آمد برادرها. خوشمانده حرکت میکنیم می نویسیم شروع نر. رقم را میگیریم بجره سر میکنیم برادرها. خوشمانده ما را آمد شروع نر. خوشمانده حرکت میکنیم برادرها. رقم را میگیریم بجره سر میکنیم شروع نر. نرخ کارت 200 روبل بگیرش 1200. خوشمانده ما را آمد شیر بچه ها.
خویشمندو حرکت نکنیم برادرها، خویشمندو مرامت چرا نه. خویشمندو حرکت نکنیم نویسیم برادرها، خویشمندو مرامت چرا نه. نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200. خویشمندو مرامت چرا نه. خویشمندو مرامت برادرها. رقم را میگیریم بازی را سر میکنیم چرا نه. خویشمندو مرامت برادرها، خویشمندو حرکت میکنیم نویسیم. خویشمندو حرکت میکنیم چرا نه. خویشمندو مرامت برادرها. خویشمندو مرامت چرا نه. خویشمندو حرکت میکنیم نویسیم. 6 نفریم خویشمندو مرامت برادرها. 6 نفریم خویشمندو مرامت چرا نه. رقم را میگیریم بازی را سر میکنیم. خویشمندو حرکت میکنیم برادرها. خویشمندو مرامت چرا نه. نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200. خویشمندو مرامت چرا نه. 6 نفریم خویشمندو مرامت برادرها. 6 نفریم خویشمندو مرامت چرا نه. رقم را میگیریم بازی را سر میکنیم. نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200. خویشمندو مرامت چرا نه. خویشمندو مرامت برادرها. نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 چرا نه. خویشمندو مرامت. خویشمندو مرامت چرا نه. خویشمندو حرکت نکنیم برادرها. خویشمندو مرامت. نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 چرا نه. خویشمندو مرامت برادرها. خویشمندو مرامت چرا نه.
خویشمندو مرحمت برادرو، خویشمندو حرکت میکنیم شروع نه. نرخ کارت 200 روبل ویگلیش 1200. خویشمندو مرحمت شروع نه. خویشمندو حرکت میکنیم برادرو. رقمو را میگیریم و را سر میکنیم شروع نه. خویشمندو مرحمت. شروع نه خویشمندو مرحمت برادرو 4 نفرم شروع نه. نرخ کارت 200 روبل ویگلیش 1200. خویشمندو حرکت میکنیم برادرو. خویشمندو مرحمت شروع نه. خویشمندو مرحمت شروع نه. خویشمندو مرحمت. پنج نفرم خویشمندو مرحمت شروع نه. خویشمندو حرکت میکنیم شروع نه. یکی کوونج شما یکا جان زنده باش برای لایک دکم زنده باش یکا جان. خویشمندو مرحمت شروع نه. اکای سیستم گا و علیکم سلام سلام علیکم اکا جان خوش اومدی اکای سیستم گا سودی اکا میشه شگر اکا جان ختون سودی خوبه اکای سیستم گا. خویشمندو مرحمت شروع نه. خویشمندو حرکت میکنیم برادرو. همون اشتیاق میشه شگر اکا جان میشه شگر اکای سیستم گا. چور هفت بگی زنده باشه اکای سیستم گا. چور رو هفت اکای سیستم گا. خویشمندو مرحمت برادرو. خویشمندو حرکت میکنیم شروع نه. نرخ کارت 200 روبل ویگلیش 1200. Если что, навис брат. Габ не сака جون габ не сака سیستم گا. خویشمندو مرحمت برادرو. خویشمندو حرکت میکنیم شروع نه. 5 نفرم نرخ کارت 200 روبل ویگلیش 1200. خویشمندو مرحمت شروع نه. خویشمندو حرکت میکنیم برادرو. خویشمندو مرحمت شروع نه. نرخ کارت 200 روبل ویگلیش 1200. خویشمندو مرحمت.
خویشمندو حرکت میکنیم برادر. خویشمندو ما رحمت چرا نه. خویشمندو حرکت میکنیم می نویسیم برادر. خویشمندو ما رحمت نرخ کرده 200 روبل ویگلیش 1200 چرا نه. خویشمندو ما رحمت خویشمندو حرکت میکنیم برادر. رقم را میگیریم بوجی را سر بکنیم چرا نه. خویشمندو ما رحمت برادر. خویشمندو حرکت بکنیم شیروی نه. خویشمندو ما رحمت نرخ کرده 200 روبل دیگریش 1200. خویشمندو حرکت نکنیم برادر. خویشمندو حرکت میکنیم برادر. خویشمندو ما رحمت شیروی نه نرخ کرده 200 روبل دیگریش 1200. خویشمندو ما رحمت شیروی نه. خویشمندو ما رحمت برادر. خویشمندو حرکت میکنیم شیروی نه. خویشمندو ما رحمت شیروی نه. خویشمندو حرکت نکنیم برادر. خویشمندو ما رحمت شیروی نه نرخ کرده 200 روبل دیگریش 1200. خویشمندو ما رحمت برادر. چهار نفر خویشمندو ما رحمت برادر. خویشمندو ما رحمت برادر. خویشمندو ما رحمت شیروی نه نرخ کرده 200 روبل دیگریش 1200. خویشمندو حرکت نکنیم برادر. ای اکبر نه سجاکری رو
خویشمندو مرمت چرا نه؟ شیروی نر خویشمندو مرمت برادرو. خویشمندو حرکت میکنیم شیروی نر خویشمندو مرمت. نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200. خویشمندو حرکت میکنیم برادرو خویشمندو مرمت شیروی نر. رقم را میگیریم بوجی را سر میکنیم برادرو. خویشمندو مرمت شیروی نر. خویشمندو مرمت شیروی نر. نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200. خویشمندو حرکت میکنیم برادرو. خویشمندو مرمت شیروی نر خویشمندو حرکت میکنیم مینویسیم برادرو. خویشمندو حرکت میکنیم شیروی نر خویشمندو مرمت. نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200. خویشمندو مرمت شیروی نر. خویشمندو مرمت برادرو. خویشمندو حرکت میکنیم شیروی نر خویشمندو مرمت. خویشمندو مرمت شیروی نر خویشمندو حرکت میکنیم برادرو. نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200. تشکر رو خیلی. خویشمندو مرمت شیروی نر خویشمندو حرکت میکنیم برادرو. نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200. خویشمندو مرمت. شیروی نر خویشمندو مرمت برادرو. خویشمندو حرکت میکنیم شیروی نر. خویشمندو مرمت شیروی نر خویشمندو حرکت میکنیم. خویشمندو مرمت برادرو.
خوشمند و حرکت میکنیم برادرو. خوشمند و مرحمت برادرو. خوشمند و مرحمت چرا نرخ کرده 200 روبل ویگلیش 1200. خوشمند و مرحمت برادرو. خوشمند و مرحمت چرا نه. خوشمند و مرحمت چرا نه. خوشمند و حرکت میکنیم بنویسیم برادرو. خوشمند و مرحمت چرا نه. خوشمند و حرکت میکنیم برادرو. خوشمند و مرحمت چرا نه. خوشمند و حرکت میکنیم برادرو. خوشمند و مرحمت برادرو. خوشمند و مرحمت چرا نه. خوشمند و مرحمت برادرو. خوشمند و حرکت میکنیم چرا نه. چرا نه. خوشمند و مرحمت. خوشمند و حرکت میکنیم برادرو. نرخ کرده 200 روبل ویگلیش 1200. خوشمند و مرحمت.
خوشمندو حرکت میکنیم برادر خوشمندو ما رحمت چروی نه. خوشمندو ما رحمت برادر خوشمندو حرکت میکنیم شروع نه نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200. خوشمندو ما رحمت برادر. چهار نفرم خوشمندو ما رحمت. چهار نفرم خوشمندو ما رحمت شروع نه یه حرکت میکنیم برادر. خوشمندو ما رحمت شروع نه خوشمندو حرکت میکنیم برادر. نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200. خوشمندو ما رحمت شروع نه. خوشمندو ما رحمت برادر. خوشمندو ما رحمت شروع نه. نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200. خوشمندو ما رحمت. خوشمندو ما رحمت برادر. خوشمندو ما رحمت برادر. نتونم شبه. خوشمندو حرکت میکنیم شروع نه خوشمندو ما رحمت. نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200.
خویشمندو ما رحمت برادر و خویشمندو حرکت میکنیم شیروی نه. خویشمندو ما رحمت شیروی نه. خویشمندو ما رحمت برادر و خویشمندو حرکت میکنیم شیروی نه. نرخ کرده 200 روبل ویگلیش 1200. خویشمندو ما رحمت برادر و خویشمندو حرکت میکنیم شیروی نه. خویشمندو ما رحمت برادر و رقمو را میگیریم بوجی را سر میکنیم شیروی نه. خویشمندو ما رحمت برادر و خویشمندو ما رحمت شیروی نه. نرخ کرده 200 روبل ویگلیش 1200. خویشمندو ما رحمت برادر و خویشمندو ما رحمت شیروی نه. خویشمندو حرکت میکنیم مینویسیم برادر و نرخ کرده 200 روبل ویگلیش 1200. خویشمندو ما رحمت برادر و خویشمندو حرکت میکنیم مینویسیم شیروی نه. خویشمندو ما رحمت شیروی نه. خویشمندو ما رحمت خویشمندو ما رحمت شیروی نه. خویشمندو حرکت میکنیم اکای محمد جون اکای محمد. سلام علیکم یخشی زکه بول بومن که بیتگه. Брат, по-русски поговори, а узбекский не понимаешь, брат. خویشمندو مرحمت برادرو. خویشمندو مرحمت. خویشمندو مرحمت شیروی نر. خویشمندو حرکت میکنیم برادرو. اکای محمد جون по-узбекски я не умеешь, брат, это по-русски поговори. Русский умею. خویشمندو مرحمت شیروی نر. خویشمندو
حرکت میکنیم برو. نرخ کارت 200 روبل ویگلیش 1200 روبل برادر خوشمانده مرامت. خوشمانده مرامت چرای نه. السلام علیکم. عدنا بونus есть брат. Брат, только сейчас эфир начался уже, брат. Вот это первая игра уже. Не может, брат, это один. Тебя там. خوشمندم علامت چرا نه. خوشمندم علامت برادرو پونیان. خوشمندم علامت چرا نه. خوشمنده حرکت بکنیم چرا نه. نرخ کرده 200 روبل ویگلیش 1200. خوشمندم علامت چرا نه. خوشمنده حرکت میکنیم برادرو. نرخ کرده 200 روبل ویگلیش 1200. خوشمنده حرکت بکنیم برادرو. خوشمنده مرامت چرا نه. نرخ کرده 200 روبل ویگلیش 1200. خوشمنده مرامت برادرو. خوشمنده مرامت چرا نه. خوشمنده مرامت چرا نه. خوشمنده حرکت میکنیم برادرو. نرخ کرده 200 روبل ویگلیش 1200. خوشمنده مرامت. خوشمنده حرکت میکنیم برادرو. رقمو را میگیریم بوجره سر میکنیم چرا نه. خوشمنده مرامت برادرو. خوشمنده حرکت بکنیم بنویسیم چرا نه. نرخ کرده 200 روبل ویگلیش 1200. خوشمنده مرامت چرا نه. خوشمنده مرامت چرا نه. 5 نفره. خوشمنده مرامت چرا نه. 5 نفریم. نرخ کرده 200 روبل ویگلیش 1200. خوشمنده مرامت برادرو. خوشمنده مرامت چرا نه.
خویشمندا مرحمت چرا نه خویشمندا حرکت نکنه می نویسیم برادرو. نرخ کارت 200 روبل ویگلیش 1200. خویشمندا مرحمت. خویشمندا مرحمت برادرو. خویشمندا مرحمت چرا نه 5 نفرم خویشمندا مرحمت چرا نه چرا نه خویشمندا مرحمت برادرو. خویشمندا مرحمت چرا نه خویشمندا مرحمت چرا نه خویشمندا مرحمت برادرو. خویشمندا مرحمت چرا نه خویشمندا حرکت میکنیم چرا نه خویشمندا مرحمت چرا نه خویشمندا حرکت میکنیم برادرو. نرخ کارت 200 روبل ویگلیش 1200. خویشمندا مرحمت. خویشمندا حرکت میکنیم برادرو. خویشمندا مرحمت چرا نه نرخ کارت 200 روبل ویگلیش 1200. خویشمندا مرحمت برادرو. خویشمندا حرکت میکنیم چرا نه
خوشمند و مرحمت برادرو. خوشمند و حرکت میکنیم شیروی نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200. خوشمند و مرحمت برادرو. خوشمند و مرحمت شیروی نه خوشمند و مرحمت. خوشمند و حرکت میکنیم برادرو. خوشمند و مرحمت نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200. خوشمند و مرحمت برادرو. خوشمند و مرحمت چرا نه. خوشمند و مرحمت چرا نه خوشمند و مرحمت. خوشمند و حرکت بکنیم برادرها. خوشمند و مرحمت چرا نه. خوشمند و مرحمت چرا نه. خوشمند و مرحمت برادرها. خوشمند و حرکت بکنیم چرا نه خوشمند و مرحمت. خوشمند و مرحمت برادرها. خوشمند و مرحمت چرا نه. خوشمند و مرحمت چرا نه خوشمند و حرکت میکنیم بنویسیم برادرها. نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200. خوشمند و مرحمت برادرها. خوشمند و مرحمت چرا نه خوشمند و حرکت نکنیم بنویسیم برادرها. نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200. خوشمند و مرحمت. خوشمند و مرحمت برادرها. خوشمند و مرحمت چرا نه. خوشمند و حرکت میکنیم برادرها. نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200. خوشمند و مرحمت برادرها.
خویشمندو مرامت چرا نه خویشمندو حرکت میکنه می نویسیم برادرو. نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200. خویشمندو مرامت برادرو. خویشمندو مرامت چرا نه خویشمندو حرکت میکنه می نویسیم. خویشمندو مرامت برادرو. خویشمندو مرامت چرا نه خویشمندو مرامت برادرو. خویشمندو حرکت میکنه چرا نه. خویشمندو مرامت چرا نه خویشمندو حرکت میکنیم برادرو. خویشمندو مرامت چرا نه خویشمندو حرکت میکنیم چرا نه. خویشمندو مرامت. خویشمندو مرامت چرا نه خویشمندو مرامت چرا نه خویشمندو حرکت میکنیم برادرو. نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200. خویشمندو مرامت چرا نه خویشمندو مرامت چرا نه خویشمندو حرکت میکنیم برادرو. خویشمندو مرامت چرا نه خویشمندو حرکت میکنیم برادرو.
خوشمانده ما رحمت چرا نه خوشمانده حرکت میکنیم برادرو. خوشمانده ما رحمت چرا نه. خوشمانده حرکت میکنیم برادرو. خوشمانده ما رحمت چرا نه. خوشمانده حرکت میکنیم می نویسیم برادرو. شیرای نر خوشمانده ما رحمت نخ کرده دستاد رو بول ویگریش 1200. خوشمانده حرکت میکنیم می نویسیم برادرو. خوشمانده مرمت چیروی نه خوشمانده حرکت میکنیم برادرو. نرخ کرده دستاد رو بول ویگریش 1200. خوشمانده مرمت چیروی نه. خوشمانده حرکت میکنیم برادرو. خوشمانده مرمت چیروی نه یه دست کلیچه میکنیم نرخ کرده دستاد رو بول ویگریش 1200. خوشمانده مرمت برادرو. خوشمانده مرمت چیروی نه. خوشمانده حرکت میکنیم برادرو. خوشمانده حرکت میکنیم شیروی نه. خوشمانده مرمت برادرو نرخ کرده دستاد رو بول ویگریش 1200. خوشمانده مرمت چیروی نه. خوشمانده مرمت برادرو. خوشمانده حرکت میکنیم می نویسیم شیروی نه نرخ کرده دستاد رو بول ویگریش 1200. خوشمانده مرمت.
خوشمندم آرامت چرای نه. خوشمندم آرکم نکنیم شیرای نه. خوشمندم آرامت. نرخ کارت 200 روبل ویگلیش 1200. خوشمندم آرامت چرای نه. خوشمندم آرامت چرای نه. خوشمندم آرامت چرای نه. خوشمندم آرامت برادرو. خوشمندم آرامت چرای نه. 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 خوشمندم آرامت چرای نه.
خوشمند و مرامت چرا نه؟ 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 خوشمند و مرامت برادرو. خوشمند و مرامت. خوشمند و مرامت برادرو. خوشمند و مرامت چرا نه؟ خوشمند و مرامت چرا نه؟ خوشمند و مرامت چرا نه؟ خوشمند و حرکت نکنی. خوشمند و مرامت برادرو.
خویشمندو ما رمد شیروی نه خویشمندو حرکت میکنیم برادر و رقمو را میگیریم بوزی را سر میکنیم شیروی نه نرخ کارت 200 روبل بگیری 6200 خویشمندو ما رمد شیروی نه خویشمندو ما رمد شیروی نه خویشمندو ما رمد برادرو خویشمندو حرکت میکنیم می نویسیم شیروی نه نرخ کارت 200 روبل بگیری 6200 خویشمندو ما رمد شیروی نه خویشمندو ما رمد برادرو نرخ کارت 200 روبل بگیری 6200 خویشمندو ما رمد خویشمندو حرکت میکنیم خویشمندو حرکت میکنیم شیروی نه خویشمندو ما رمد شیروی نه خویشمندو ما رمد برادرو خویشمندو ما رمد شیروی نه الو آتا خویشمندو ما رمد شیروی نه خویشمندو حرکت میکنیم می نویسیم برادرو خویشمندو ما رمد شیروی نه خویشمندو مرحمت برادران رقم خوبی خویشمندو ما رمد شیروی نه
خویشمندو مرحمت برادرو خویشمندو حرکت نکنه شیروینا نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200.
خوشماندا ما رحمت برادرو خوشماندا حرکت میکنیم 4 نفریم شیرو اینا 4 نفریم خوشماندا ما رحمت خوشماندا ما رحمت برادرو 4 نفریم شیرو اینا خوشماندا ما رحمت برادرو خوشماندا حرکت میکنیم شیرو اینا نرخ کارتا 200 روبل بگیش 1200 خوشماندا ما رحمت شیرو اینا خوشماندا ما رحمت برادرو خوشماندا ما رحمت برادرو خوشماندا حرکت میکنیم شیرو اینا 6 نفریم برادرو 6 نفریم شیرو اینا خوشماندا ما رحمت نرخ کارتا 200 روبل بگیریش 1200 خوشماندا ما رحمت برادرو 6 نفریم شیرو اینا تماشابین ما رحمت تماشابین ما رحمت برادرو تماشابین ما رحمت شیرو اینا خوشماندا حرکت میکنیم شیرو اینا خوشماندا ما رحمت نرخ کارتا 200 روبل بگیریش 1200 خوشماندا ما رحمت برادرو یاد از کلیچه میکنیم شیرو اینا رقم را میگیریم بوجه را سر میکنیم
خوشمند و مرحمت چرا نه؟ خوشمند و مرحمت برادرو. خوشمند و مرحمت چرا نه؟ نرخ کرده 200 روبل ویگریش 1200. خوشمند و مرحمت چرا نه؟ خوشمند و مرحمت برادرو. خوشمند و حرکت میکنیم چرا نه؟ نرخ کرده 200 روبل ویگریش 1200. خوشمند و مرحمت برادرو. خوشمند و مرحمت چرا نه؟ خوشمند و حرکت میکنیم برادرو. نرخ کرده 200 روبل ویگریش 1200. خوشمند و مرحمت چرا نه؟ خوشمند و مرحمت چرا نه؟ خوشمند و حرکت میکنیم می نویسیم برادرو. نرخ کرده 200 روبل ویگریش 1200. شیروی نه خوشمند و مرحمت برادرو. خوشمند و مرحمت چرا نه؟ خوشمند و مرحمت چرا نه؟ خوشمند و حرکت میکنیم چرا نه؟ خوشمند و مرحمت. شیروی نه خوشمند و مرحمت برادرو. شیروی نه خوشمند و مرحمت برادرو. خوشمند و حرکت میکنیم شیروی نه خوشمند و مرحمت. خوشمند و مرحمت برادرو. خوشمند و حرکت میکنیم شیروی نه.
نرخ کارتا 200 روبل بگیریش 1200. خوشمندم رحمت برادرو. خوشمندم رحمت چرا نه؟ خوشمندم رحمت. خوشمندم رحمت چرا نه؟ خوشمندم رحمت چرا نه؟ خوشمندم حرکت نمی نویسیم برادرو. نرخ کارتا 200 روبل بگیریش 1200. خوشمندم رحمت چرا نه؟ خوشمندم رحمت برادرو. نرخ کارتا 200 روبل بگیریش 1200 چرا نه؟ خوشمندم رحمت. خوشمندم رحمت برادرو. نرخ کارتا 200 روبل بگیریش 1200. خوشمندم رحمت برادرو. خوشمندم رحمت چرا نه؟
شیروی نه خوشمندو مرامت. خوشمندو حرکت نکنیم برادر خوشمندو مرامت. نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200. خوشمندو مرامت برادر. خوشمندو مرامت شیروی نه. خوشمندو مرامت شیروی نه. خوشمندو مرامت برادر. خوشمندو مرامت شیروی نه. خوشمندو مرامت شیروی نه. خوشمندو مرامت برادر. خوشمندو مرامت شیروی نه. خوشمندو حرکت بکنیم برادر. شیروی نه خوشمندو مرامت.
خوشمندو مرحمت چرا نه؟ اکبر خوشمندو مرحمت چرا نه؟ خوشمندو حرکت نکنه من نویسیم شروع نه. خوشمندو حرکت بکنیم برادرو. خوشمندو مرحمت چرا نه؟ خوشمندو مرحمت برادرو.
خوشمندو مرحمت چرا نه خوشمندو حرکت میکنه می نویسیم مقوله رو نرخ کرده 200 روبل بگیرش 1200 خوشمندو مرحمت چرا نه چرا نه خوشمندو مرحمت برادرو خوشمندو مرحمت چرا نه خوشمندو مرحمت چرا نه خوشمندو مرحمت برادرو خوشمندو مرحمت برادرو خوشمندو حرکت میکنی چرا نه
خویشمندو مرحمت چرا نه 5 نفر برادرها. خویشمندو مرحمت چرا نه خویشمندو حرکت میکنیم برادرها. نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200. خویشمندو مرحمت چرا نه خویشمندو مرحمت برادرها. خویشمندو مرحمت چرا نه خویشمندو مرحمت. خویشمندو مرحمت چرا نه خویشمندو مرحمت برادرها. خویشمندو مرحمت چرا نه خویشمندو مرحمت 4 نفر برادرها. خویشمندو مرحمت چرا نه خویشمندو حرکت میکنیم شیروی نه خویشمندو مرحمت نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200. شیروی نه خویشمندو مرحمت. شیروی نه خویشمندو مرحمت برادرها. خویشمندو مرحمت شیروی نه نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200. خویشمندو مرحمت برادرها. خویشمندو مرحمت شیروی نه خویشمندو مرحمت برادرها نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200. خویشمندو حرکت میکنیم برادرها. 5 نفر شیروی نه خویشمندو مرحمت. خویشمندو مرحمت شیروی نه
خوشمند و حرکت میکنیم می نویسیم برادر. خوشمند و مرحمت شیرینر یال اسکری چه میکنیم برادر. خوشمند و مرحمت نرخ کارت 200 روبل ویگلیش 1200. خوشمند و مرحمت برادر. خوشمند و مرحمت شیرینر. خوشمند و حرکت میکنیم برادر. خوشمند و مرحمت شیرینر نرخ کارت 200 روبل ویگلیش 1200. خوشمند و مرحمت. خوشمند و مرحمت شیرینر. خوشمند و مرحمت. خوشمند و حرکت میکنیم شیرینر. خوشمند و مرحمت برادر. نرخ کارت 200 روبل ویگلیش 1200. خوشمند و مرحمت برادر. خوشمند و مرحمت شیرینر. خوشمند و حرکت میکنیم شیرینر. خوشمند و مرحمت. خوشمند و مرحمت شیرینر. خوشمند و مرحمت شیرینر. خوشمند و مرحمت شیرینر. خوشمند و حرکت میکنیم برادر. نرخ کارت 200 روبل ویگلیش 1200. خوشمند و مرحمت شیرینر. خوشمند و حرکت میکنیم برادر. خوشمند و مرحمت شیرینر. اکای رستم جان السلام علیکم. هم اکثر لایک بگی زنده باشه اکای رستم جان. سوزی خوبی اکا 3 و 5 اکای رستم جان میگفته برادر.
رقم یک ده شش من شروع نه اکر رستم جان سازی خوبی هست ها. خوشمندم مرامت شروع نه. خوشمندم مرامت برادرو. خوشمندم مرامت شروع نه. خوشمندم مرامت برادرو. نرخ کرده 200 روبل ویگلیش 1200. خوشمندم مرامت شروع نه. خوشمندم مرامت برادرو. رقم را میگیرم بوجی را سر میکنیم. خوشمندم مرامت شروع نه. خوشمندم مرامت برادرو. نرخ کرده 200 روبل ویگلیش 1200. خوشمندم مرامت شروع نه. خوشمندم مرامت برادرو. خوشمندم حرکت میکنیم شروع نه. رقم را میگیریم بوجی را سر میکنیم. خوشمندم حرکت میکنیم. نرخ کرده 200 روبل ویگلیش 1200. خوشمندم مرامت. خوشمندم مرامت شروع نه. خوشمندم مرامت برادرو. خوشمندم مرامت شروع نه. خوشمندم حرکت میکنیم. رحمه برای صوت شما چیکاره؟ صوت خوب نشه شیر اکر رستم جان گشت نکنم کم مایده اکر پس کارو بود. خوشمندم مرامت شروع نه. خوشمندم مرامت برادرو. خوشمندم حرکت میکنیم شروع نه. رقم را میگیریم بوجی را سر میکنیم. خوشمندم مرامت شروع نه.
خوشمندم مرحمت چرا نه خوشمندم مرحمت برادرو نرخ کرده دستات رو بول بگیرش 1200 خوشمندم مرحمت وارش لکه سایمومی نه که جون وارا نیست که بوجی پراستویا رقم 6 اکای رستم من نویسیم برادر رقم یک دو موند که وای جون خوشمند باشی مرحمت اکای سایمومی یک دو چیکو را میپرتونیم برادر رو چیکو را میپرتونیم شیروی نه چیکو را میپرتونیم برادر رو من پول دارم که رستم جون پول چیه کم که رستم پول نداری اکا جان خودت مدارم برات پر شد بله اکای سیستم خطا نیستم میدون که نه خطا اندر اومدی اکا جون رقمو پر شد اکای رستم جون یگون کس پول نداره اکا جون مده اکا پر روز مده اکا رستم جون افکر مکه ما بوچ که اگه نیستی اکا جون اکا رستم جون افکر ما بوچ که اگه نیستی اکا خدا برای که خدا فیلم اکا نه چهار پانو دیگه که نه خود رو مده اکا فیلم بود مونگه دیگره فیلم دیگه اودان نبوشه اکا جون نه کمی بودن چی بودن پول داشته باشم همش می پارتومه را وقت سویش بود کدوم پولشون دگی هم داشته که روز می پارتومه تمام اکا جون گاب نیست که سیستم ایگه یا گافت اکای سایمومین اکای سایمومین یک دو اکای رستم رقمی 356 میپرتیم چیکو را برادر رو چیکو را میپرتیم بوجی را سر میکنیم شیروی نه اشداد نمیکنیم اما چیک ولی اکای سایمومین جای خودمون اگه اکا جون ای خودمون اگه اکای سایمومین چیک اکای رستم میمونه که رستم جون چکش بیا اینا رفت ولی اکای سیستم اگه اختم اومده اکا جون یا چک اکای رستم بیا بوجی را سر میکنیم که رستم جون بجوش بیا کن که رستم
چک اکای رستم اونم اومد برادرو. چک اکای رستم اومد گه. اومد اکای رستم جا اومد گه. کجا میریم کارته میکشیم کدو میدانه او شوا. اکای سیستم رقم چون رفت نول مکای سلمی رقم یک نول مکای رستم رقم 356 00 مکای جون کدوی میزنه برادر. آخه اکای رستم رقم 356 1000 داره اکای رستم بخشش 1000 روبل داری کدوی میزنه او شوا 1200 روبل. یک 20 دو 13 3 11 4 22 5 10 6 11 و رقم 7 11 رقم 2 با 3 10 و شواکه رقم 2 اکای سایمومین و شیجون چواکه جون با 3 10 میریم پفتورو پفتور برادرو پفتورو پفتور چرای نه اکای سیستم گا پفتوری اکام اکای سیستم گا بنویس 3 5 6 اکای سیستم گا پفتوری اکا جون پفتور تمام ها پفتور اگریم برادرو میریم اکای رستم جون تو همینجا اکای رستم پفتور گفتن گیرم اکای رستم جون بله تمام گاب نیست اکا جون گاب نیست اکای رستم جون چک اکای سیستم اگه میبینیم برادر رقم 2 زیگه رقم 3 کارتکش میشه شروع نه چک اکای سیستم اگه برادر اومد میریم اکای سیستم اگه رقم 4 7 9 اکای سمیمی رقم 1 2 80 داره اکای رستم رقم 3 5 6 400 روبل داری کدوی میدانه اوشی جون شو رقم 3 کارتا میکشم اکای سیستم اگه همینجا اکای سیستم اگه همینجا کارتا را میکشم اکا جون کدوی میدانه 1200 روبل اوشی او شو برادرو اکای سیستم اگه یا اتویت اکا جون همینجا او تمام گاب نیست برادرو کدوم میزنه اوشی جون شوا رقم 3 میکشم رفتیم رقم 3 10 تا رقم 4 21 تا رقم 5 22 تا رقم 6 10 تا رقم 7 20 تا رقم 1 22 تا رقم 2 21 تا رقم 5 یک وره برادرو خوشمندی وره مرمه رقم 5 یک ورش دیگه شروع نه وره بزرگ مرمت برادرو وره بزرگ مرمت شروع نه 8 نفریم برادرو وره بزرگ مرمت اکای سیستم میگه وره میدروی اکای سیستم میگه برادر 8 نفر 600 روبلی واره هسته خوشمند اکای سیستم میگه واره میدروی اکا جون هشت نفریم خوشمندی واره باشه می نویسیم برادر خوشمندوی واره مرمند اکای سیستم میگه واره میدروی اکا جون اکای سیستم میگه واره میدروی اکا برادر نیسته خوشمندی واره کارتر دهردش میکشم کدومش میدنه او شاشه کدوم برادر پسته دواره پاس نیستن
رقم یک کارتکش کدوم میزنه او شد. نباشه رفتیم 1 5 1 5 1 5 11 12 13 14 15 رقم 1 12 تا رقم 5 21 تا 5 و 21 او شواته که رستم اوشی جان شواکه جان 1200 روبل میریم برادر اکای سیستمیگه خود بنایش اکا پافتوری پاستی اکای سیستمیگه اکای سایمومی پافتوره اکای سایمومی 400 میمونه اکای بایمون 1000 میمونه اکای سیستمیگه بنایش اکا جان پافتوری اکا جان اکای سیستمیگه اکای سیستمیگه رقمای خودمون اکا جان پافتوری اکای سیستمیگه بنویس شری نه می نویسیم برادر رقم 4 خویشمان است رقم 4 شروع نه خویشمندی 4 مرحمت اینا شری نه منو که تمام اکای پسیخ خوش آمدی اکای پسیخ اکای پسیخ جون خوش آمدی اکا جون می نویسیم رقم 7 برادر اکای پسیخ رقم 7 شمگه بوجه ما نکریم اکای پسیخ رقم 7 شنبه اکای پسیخ می نویسیم برادر یا رقم 7 خویشمن است شروع نه اکای پسیخ جون چه گوی پرتو یکم برادر یا رقم 7 خویشمن است شروع نه یا رقم 7 رقم 7 خویشمن است برادر رقم 7 شروع نه 7 نفریم برادر یا رقم 7 خولیه شروع نه خویشمندات مرحمت رقم 7 خویشمن است برادر رقم 7 خویشمن است شروع نه می نویسیم برادر رقم 7 خویشمن است برادر رو میگیریم بوجیر ما نمیکنیم شروع نه یا رقم در شروع نه بوجیر ما نمیکنیم برادر رو رقم 7 خویشمن است شروع نه گی نارد بینم اکای پسیخ جون 4 اکای پسیخ 0 میشه اکای سایمومی رقم 1 2 400 داره اکای رستم 3 5 6 1000 داره اکای پسیخ رقم 4 7 نولیم کدای میزنه برادر اوشی جون شد رقم 5 زرگی رقم 7 کرده 6 کرده کشه میرم رقم 6 برادر کدام میزنه اوشی جون شد رقم 6 20 رقم 7 20 رقم 1
10 تا. رقم 2 21. رقم 3 20. رقم 4 20 و رقم 5 22. رقم 5 و 22 شبته اکی رستم. یک بار دیگه اکی بگو اوش شوه 1200 روپیه بالای سموده خوش. میریم برادرو پافتور اکی پسیخمون پافتور میگه برادرو. اکی سایمومی پست. اکی سایمومی جون 400 دیگه دوره اکی جون. اکی سایمومی. اکی سایمومی جون 400 دیگه دوره اکی. پافتور. تمام گاب نیست اکی سایمومی جون گاب نیست. نور میشه اکی وای مونه. 1000 روپیه 1600 بمونم. اکی پسیخمون چک پارتیانا برادرو. اکی پسیخمون چکش بیا کارت را میکشیم. خطو کدام اینجا خطو بکنی اکی 400 دیگه داره اکی سایمومی جون اکی جون چک اکی پسیخمون بیا. شکرکه پسیخونم برادر اومد. میریم شروع نر های رقم 5.6 رفتیم. اکی سایمومی رقم 1 نولیم اکی رستم 356 1600 اکی پسیخ 47 00. بله اکی پسیخ جونم اگه رفتیم برادر رقم 6 11. رقم 7 30 تا. رقم 1 20 تا. رقم 2 20 تا. رقم 3 12. رقم 4 21 و رقم 5 22. رقم 7 با 30 او شوته اکی پسیخ. اکی پسیخ جون او شوته با 30. می نویسیم برادرو پافتور چیروی نه پافتور. اکی سایمومی پافتوری اکی جون اکی سایمومی. اکی پسیخمون پافتور. اکی سایمومی جون پافتوری اکی سایمومین. اکی سایمومین پافتوری یک کن دیگه. تمام اکی جون 400 دیگه پارت کنه اکی سایمومین تمام یک کن دیگه یک کن دیگه میریم. رقم 7 زدگی و رقم 1 کارتکه شده برو. چک اکی سایمومین 400 روپیه دیگه اومد. اکی سایمومین رقم 1 نولیم اکی رستم 356 1000 داری اکی پسیخ 47 800 روپیه داری. کدام میزنه برادر اوشی جان شوه کدام میزنه اوشی جان شوه شروع نه. میرم رقم 1 بله اومد اکی سایمومین برادر کدام میزنه 1200 روپیه اوشی جان شوه رقم 1 22 بده. رقم 2 30 تا بده. رقم 3 20 تا بده. رقم 4 11 بده. رقم 5
21 بوده. رقم 6 21 بوده. رقم 7 20 بوده. رقم 2 بسی و شاعت اکی سیمومین باشی جان و چواکا جان بسی اکی رستم جان همیجا هستی اکی رستم جان افیر ده هستی اکا یک دو اکی سیمومین پافتورای 800 میمونه اکی پسیخ اکی تمام اگه اکی جان افیر ده بوش تمام گاب نیست اکی سیمومین رقم 1 2 800 داره اکی رستم 3 5 6 400 داره اکی پسیخ 4 7 400 رو گل داری کدام میدنه باشی جون شا برادر رو میریم رقم 3 کارتکش شروع نه میریم برادر خونده من رقم 3 کارتا بکشیم رقم 3 21 تا رقم 4 11 تا رقم 5 11 تا رقم 6 12 تا رقم 7 11 1 10 و رقم 2 10 برادر رقم 3 و 21 و شاعت 1 تا 21 داریم هوای هم رقم 3 اکی رستم باشی جون چرا اکی رستم جون می نویسیم پافتورود برادر پافتورود سراده پافتور پافتور میگه همه پافتور خلاصه برادر رو میریم کارت را میکشیم میریم برادر رو کارت را میکشیم شروع نه رقم 4 کارت میکشیم اکی سیمومین رقم 1 2 400 داره اکی رستم 3 5 6 8000 روبل داره اکی پسیخ 4 7 نولیم کدام میدانه اوشی جان شاه رفته من رقم 4 رقم 4 23 رقم 5 22 رقم 6 10 رقم 7 20 رقم 1 20 رقم 2 21 و رقم 3 20 4 و 23 و شواتا رقم 4 اکی سیخ اوشی جان چواکا جان با 23 1200 روبل داری میریم برادر پافتور شروع نه یک دو پافتور پافتور برادر من پافتور گرفته رفتم میگم خشیروی نه کدامت که پس کاری پس نویسیم رقم 5 کارتکش برادر
میریم برادرها میخونم اکای سیمومی رقم یک ده نولیم اکای رستم 356 400 داره اکای پسیخ 47 800 روبل داره اکا جان کده میزنه برادرها اوشی جان شود ای رقم 4 ضربه 5 میریم میریم برادرها ای رقم 5 رقم 5 10 تا رقم 6 22 رقم 7 20 رقم 1 20 رقم 2 21 رقم 3 11 و رقم 4 22 برادرها وره رقم 4 6 وره رقم 4 6 وره داریم برادرها خواهشمندی وره مرمه رقم 4 اکای پسیخه رقم 6 اکای رستم اکای سیمومین وره میدروی اکای سیمومین وره میدروی اکا جون اکای سیمومین وره میدروی اکا هست نباشه هر روز نمیکشیم خیلی باشه اگه کارت را هر روز نمیکشیم کدومش میدانه او شوه رقم 4 کارتکه شد زنده باشه اکای سیمومین برای دستگیری دکم چهار شش چهار شش چهار شش یک دو سه چهار پنج شش هفت هشت نه ده یازده دوازده سیزده چهارده 15 جمعستا میرم رقم 4 کده میزنه او شوه رقم 4 21 و رقم 6 20 4 و 21 او شوه تا اکای پسیخ اکای پسیخ جون 1800 دیگه بالای سوم ده آخه 1200 دیگه بالای سوم ده خوش میریم برادرو اکای پسیخ 4 7 3 5 6 اکای رستم یک ده خولیه برادرو یک ده خولیه شیرینه خوشمندی رقم یک ده مرمه اکای رستم جان 200 روبل رقم پرتایمونه رقم یک ده خولیه برادرو یک ده خولیه شیرینه خوشمندی رقم یک ده گوشم مرمه شیرینه خوشمندی رقم یک ده مرمه خوشمند باشم می نویسیم برادرو خوشمندی رقم یک دسته برادرو یک ده خوشمند هست شیرینه رو می نویسیم برادرو بوجی را من نمیکنیم شیرینه خوشمندم مرمه رقم یک ده خولیه برادرو رقم یک ده خولیه شیرینه خوشمندم مرمه برادرو یک ده را میگیریم کارت را میکشیم خوشمندم مرمه می نویسیم برادرها رقم یک ده خوشمند است شیرینه 600 روبل دیگه رقم پولش اومد می نویسیم برادر اومده که رستم جون اومده گه کم رقم یک ده خوشمند باشه مرمه
خواهشمند رقم یک دسته برادرو رقم یک ده خلیه شیروینا رقم یک دسته خواهشمند برادرو رقم یک ده خواهشمند یک ده مرمت شیروینا خواهشمند رقم یک ده مرمت رقم یک دو شیروی نر خواهشمند رقم یک دو مرمت خواهشمند رقم یک دو مرمت خواهشمند رقم یک دسته شیروی نر خواهشمند مرمت خواهشمند رقم یک دسته شیروی نر میگیریم برادرها یک رقمی دیگه شیروی نر رقم یک دو خواهشمند است شیروی نر خواهشمند رقم یک دو مرمت شیروی نر میگیرم یک رقمی دیگه برادرها یک رقمی دیگه میگیریم کارتر هم میکشیم شیروی نر خواهشمند مرمت شیروی نر رقم یک دو خواهشمند است شیروی نر شش نفر برادرها یک دو در خواهشمند است خواهشمند رقم یک دو مرمت شیروی نر شش نفر برادرها رقم یک دو خواهشمند باشه مرمت شیروی نر خواهشمند مرمت رقم یک دو خلیه برادرها خواهشمند رقم یک دو باشه مرمت که پیسیف جون اکر رستم جون خواهشمند باشه یک رقم دیگه گیره کارتر را بکشیم نه شما بوزینگه بفکر مونده بود خواهشمندی رقم یک دسته برادرها می نویسین دا اکای رستم اکای پسیخ جون اکای پسیخ یک ادرور کارتا بکشیم اکای پسیخ رقم یک اکای پسیخ ما میگه کو اکای پسیخ یک اکای دو میریم برادرها
رقم 5 کارتکش برادر رقم 5 کارتکش شروع نام اکای رستم رقم 2 3 5 6 400 داره اکای پسیخ رقم 1 4 7 1400 رو داری رقم 5 اکای پسیخ 1400 داره میریم برادر رقم 5 رقم 5 20 تا رقم 6 20 تا رقم 7 20 تا رقم 1 20 تا رقم 2 12 رقم 3 20 و رقم 4 11 برادر همه 20 شده که همه 20 تا که رقم 5 20 رقم 4 11 5 6 7 20 یکم 20 درم دامی رقم میکشیم برادر رقم 1 3 4 1 3 5 6 7 کارتر میکشیم میریم برادر رقم 6 کارتا میکشم رقم 2 4 محکم میکنم رقم 4 کارتا میکشم برادر همه 20 و 20 شده که 2 4 محکم میکنم رقم 6 کارتا میکشیم دو بگی اکای سعید جون وارا میدرو اکا اگر وارا فورا وارش میکنم اکا جون اکای سعید اگر فورا وارش میکنم در رقم جان پر میکنم ویگرشتو نمیمونم با ما چندی 600 میدرو این اکا نم در رقم اکا جون وارش دیگه 5 رقم وارش دیگه در رقمش وجرج خولیا 600 میدرو اکا نه وارش میکنم اکا جون اکای سعید میدرو اکا جون درا اگر درا پویمون مگنی وارا بله وارا اکا جون وارا بله وارا اکام 300 میشود در 5 رقم بله اکا جون خواه اکا جون اکا 5 رقم 6 رقم اکام وارا شو اکا جون همون 600 میشه اکام اکای سعید جون همون 5 رقم اکا 6 رقم وارا شو اکا جون همون 600 اکا من حساب میکنم اکا جون اوه اوکی کاش گاب نیست اکای سعید ها الو ها نیستا مال خاني خبز ما يفير دائما رقم 2 4 محکم میکنیم میریم همش میکشیم رقم 6 برادر کارتا میکشیم کدومش میزنه او شوا رقم 6 میریم یک دو سه چهار پنج شش رقم 6 اکای اوچتولو سوزون هستم و دو یکم رقم پدرکه 6 22 7 20
یک 10 3 22 و رقم 5 20. رقم 3 و 6 برادر و کرده اگر خویشمندی ورد مرامت کرده بدرو اگر خویشمندی ورد مرامت کرده بدروی برادر رقم 3 و 6 برکر سوزم هسته اگر اچتلو اگر جون وره میدروی اگر این وره مرامت هسته ما درگان رقم پدر که پسیخ نره 4 وره اگر پسیخ این اگر وره بزود مرامت اگر بدرو وره بزود مرامت چیروی نه می نویسیم برادرو خویشمندی وره مرامت چیروی نه خویشمندی وره مرامت اکای سایجو میدروی اکای اوشتلو میدروی اکای جون ندروی کارتر هم میکشم دامش کدومش میزنه او شوا رقم 3 4 6 دا کارتا میکشم برادرو رقم 3 4 6 دا کارتا میکشم رقم 3 کارتا کشه اکای چه بسیار باید خواندگار مواد 400 میمونه اکای باید 800 رو میمونه اکای رستان رقم 3 و 6 دواره بود 400 داره اکای پسیخ رقم 4 دواره درواری 800 رو داری ای رقم 3 میریم 3 4 6 3 4 6 3 4 6 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 کدوم میزنه او شوا 1600 رو بود 3 21 4 21 و رقم 6 20 6 ای بازی پرید برادر رقم 3 و 4 و رقم بو رقم 800 روبلی می نویسیم 800 روبلی خویشمندی ور است برادر 800 روبلی شروع نر خویشمندی ور 800 باشه مرامت 800 ور است برادر پسیخ ایخته برا یا رقم شکای پسیخه یا رقم دیگه شکای وای اونا همش میگه اکای رستم اونا کاش دیکازم تمام اکای پسیخ جون رقم 4 کارتا میکشیم کدومید میزنه اوش جون تون شوا بوزیره ما نمیکنیم پسیخ سر پر برون شو چی رقم 4 کارتا میکشیم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 جواب نمیدی او گوگو کدوم میزنیم برادر اوشتون شما رقم 4 21 رقم 3 22 3 با 22 شاته که رستم 1600 رو بلکه جون اوشی جون چوا میریم برادرای بازی نوبتی همین رقماتون پافتار باشه بنویسی که وای جون که وای رستم جون یک پاس 47 که پسیخ 47 که رستم جون پافتار رقم که رستم جون دو که رستم فیل هسته که رستم که سعید چک بر تو که سعید
تمام گام مثل که رستم جون اوشو چراکا جون ویگش خیلی گرفتی اکا اکا سعید جون چه گون پرتو اکا ای سعید چه پرتو اکا جون صد رفت اوز میبینیم اکای سعید جون اوز میبینیم شاکان اوز میبینیم اکا جون اومدنگه اکای سعید جون اومدنگه از نون فهمیده سو کارته میکشه اکای سعید یک نول نشان اکای پسیخ 400 بمونه اکای رستم جون 1200 روبل میمونه اکا جون میریم برادرو کارتا را میکشیم کدو میزنه او شا رقمی 3 بگیرش کرده بود رقمی 4 کارتا کش میشه شیروی نه رقم 4 میره اکای رستم 2 3 5 6 1200 دوره اکای پسیخ 47 400 دوره اکای سعید رقم 1 0 کدو میزنه او شوا رقم 1 رقم 4 4 20 5 20 6 21 7 10 1 20 2 11 و رقم 3 22 3 و 22 شوتا رقم 3 و 22 شوت دیگه همش 20 21 برادرو اکای وایجون شوتا اکای رستم جون 1200 روبل بالای سمود خوش می‌نویسیم برادرو اکای رستم 70 رو بفکرم اکای سعید پستی اکا رقم 1 دا می‌نویسیم برادرو رقم 1 خولیه شیروی نه رقم 1 خولیه برادرو رقم 1 دا خویشمن باشه می‌نویسیم پافتو اکای پیسی جون پافتو گرفتیم اکا جون رقم 1 خویشمن است رقم 1 دا خویشمن است برادرو می‌نویسیم شیروی نه رقم 1 خویشمند رقم 1 مرحمت شیروی نه خویشمند رقم 1 مرحمت شیروی نه خویشمند رقم 1 است برادرو رقم 1 در خویشمند است شیروی نه رو می‌نویسیم برادرو رقم 1 6 نفر برادرو یک رقم 1 6 نفر برادرو رقم 1 خولیه شیروی نه 6 نفر یک رقم 1 خولیه برادرو خویشمند رقم 1 مرحمت شیروی نه
خواهشمند رقم یک مرحمت چرا نه؟ شانس من رقم یک اکای سعید سینو اکای سعید دالو سینو اکای سینو جون نرخ کرده 200 روبلای ویگری 6200 خواهشمند باشی مرحمت اکا جون رقم یک خالیه اکای سینو جون خواهشمند باشی بنویس اکا جون گیرم تا رقم یکه اکای سینو بنویس شرینار رقم یک خواهشمند مرحمت برادرو خواهشمندی رقم یک مرحمت چرا نه رقم یک در خواهشمند است چرا نه 6 نفرم یه رقم یک خالیه برادرو 6 نفرم یه رقم یک خالیه چرا نه خواهشمند رقم یک مرحمت چرا نه یه رقم یک خالیه برادرو یه رقم یک خالیه چرا نه شش نفر رقم یک در خواهشمند است برادرو چرا نه 6 نفر خواهشمند باشه می نویسیم برادرو یه رقم یک چرا نه یه رقم یک خواهشمند است برادرو اکای کریم یک گیر شما دی اکای کریم جان شما دی اکای کریم جان چک کنید سراز اکا اکای کریم جان یک بگی اکای پیسر میگه اکای پیسر جان یک گرفتم اکا جان یک گرفتم اکا جان ای کن اگر خولشان میگیرم اگر پفتا باشه یک باشه در یک آدم بدلیم یک اکای کریم جان سردک شدی اکا جان که کریم جون سردکش بگیر اکا جون داره یک تلفن فیلم زیاد ما بیزایش نمرش شرمنده شیم دو وقت فیر که کریم جون حوض ببینی شاکا
نیامدگی اکه کریم آمدگی اکه جون میریم برادر رو کارتا را میکشیم. این رقمی 3 زدگی و فکر رقمی 4 کارتا کش میشه و این رقمی 4 کارتا میکشیم. این رقمی 4 میریم برادر رو. اکه رستم رقم 256,600 اکه پسی رقم 470 و اکه کریم رقم 10 کده میزنه اوشا رقم 4 10 تا رقم 5 20 تا رقم 6 20 تا رقم 7 21 تا رقم 1 10 تا رقم 2 21 تا رقم 3 22 تا رقم 3 و 22 شبتا که رستم یک بار دیگه اکا جون که رستم جون و شبتا می نویسیم پفتو رو برادر پفتو شروع نه که کریم پس نگه اکای پسیخ پفتوری اکا جون اکای پسیخ دو پاس درام پاس بینه کو رقم 1 2 خولیا چانسون دورم اکای پسیخ جون نوله که اکام نوش لگه اکا جون تو دوچ لگه اکای پسیخ شورسا شکر اخرام بوچکه اکا جون نوش که اکام هست گرم نیست اکای پسیخ جون زنده باشه اکا جون برای دستگیر گرم نیست هم خوشمندو مرمت 8 نفریم برادرو 8 نفریم رقم 3 5 6 اکای رستم رقم 1 2 4 7 خالیه برادرو 1 2 4 7 خالیه شروع نه خوشمند 1 2 4 7 خوشم می نویسیم شروع نه خوشمندو مرمت شروع نه خوشمندو مرمت شروع نه خوشمندو مرمت برادرو رقم 1 2 4 7 خالیه شروع نه 6 نفر خوشمندو مرمت برادرو خوشمندو مرمت شروع نه خوشمندو مرمت برادرو رقم 1 2 4 7 خالیه برادرو خوشمندو مرمت بوتی هستن با دیگه خوشمندو مرمت برادرو خوشمندو مرمت شروع نه خوشمندو مرمت برادرو 5 نفر رقم 1 2 4 7 خالیه
خواهشمندم مرحمت چرا نه. اکای رومیز جان و علیکم سلام. سلام علیکم اکای رومیز، خوش آمدی. خواهشمندم مرحمت چرا نه. خواهشمندم حرکت نمی نفسیم برادرها. خواهشمندم مرحمت چرا نه. نرخ کرده 200 روبل بگیرش 1200. خواهشمندم مرحمت چرا نه. خواهشمندم مرحمت برادرها. رقم 1 2 4 خلیه شروع نه. خواهشمندم مرحمت. که رومیز جون دو گیر میگه دو که رومیز می نویسیم رقم 1 4 7 برادرها. 1 4 7 خواهشمند هسته شروع نه. 1 4 7 خواهشمند هسته برادرها می نویسیم شروع نه. رقم 1 4 7 خواهشمند هسته برادرها. خواهشمندم مرحمت چرا نه. خواهشمندم مرحمت برادرها. شروع نه. خواهشمندم مرحمت رقم 1 4 7 خلیه برادرها. 1 4 7 خلیه شروع نه. خواهشمندم مرحمت. رقم 1 4 7 خلیه برادرها. خواهشمندم مرحمت شروع نه. خواهشمندم مرحمت برادرها. شروع نه. خواهشمندم مرحمت برادرها. خواهشمندم مرحمت شروع نه. رقم 1 4 7 خلیه برادرها.
یک چهار خویشمن است شیروی نه. خویشمند یک چهار گوشه می نویسیم شیروی نه. خویشمندم مرمد یک چهار است خویشمند شیروی نه. خویشمندم مرمد برادرو. خویشمندم مرمد شیروی نه. خویشمندم مرمد شیروی نه. خویشمندم مرمد برادرو. گذشت بله اکای رجوم اگر آمادگی اکای رومیز جان. هفت گیر هفت هم اکای رومیز یک چهار میمونه برادرو. رقم یک چهار خویشمن است شیروی نه. یک چهار خویشمن است برادرو. خویشمندم مرمد شیروی نه. خویشمندم مرمد رقم یک چهار خلیه برادرو. خویشمندم مرمد شیروی نه. خویشمندم مرمد رقم یک چهار خلیه برادرو. یک چهار خلیه شیروی نه. خویشمندم مرمد. خویشمندم مرمد شیروی نه. خویشمندم مرمد شیروی نه. شیروی نه خویشمندم مرمد برادر رقم یک چهار خویشمند است شیروی نه. در رقم دیگه مونده برادر رو جدا کرده شدیم. میگیریم برادر رو یک چهار بازی را سر میکنیم. خویشمندم مرمد شیروی نه.
شیروی نر خویشمنده و مرحمت برادرو. خویشمنده و مرحمت شیروی نر. خویشمنده و مرحمت شیروی نر. خویشمنده و مرحمت برادرو. نرخ کرده 200 روبل ویگریش 1200 شیروی نر. خویشمنده و مرحمت. خویشمنده و مرحمت برادرو. شیروی نر خویشمنده و مرحمت. خویشمنده و مرحمت برادرو. خویشمنده و مرحمت شیروی نر. شش نفرم خویشمنده و مرحمت شیروی نر. خویشمنده و مرحمت برادرو. خویشمنده و حرکت میکنیم شیروی نر. خویشمنده و مرحمت برادرو. 5 نفرم شیروی نر. خویشمنده و مرحمت.
یک چور اکه علیدین جون خوش آمدی اکه. که علیدین خوش آمدی اکه جون چه گپرت اکه علیدین جون. اکه علیدین جون چه گپرت اکه بوجی را سر میکنیم اکه علیدین. اکه رستم. دو سه پنج شش. شانس بلاک. سه پنج شش. 2200 سالیمان. کیرومیز. کیرومیز 27. نورشاه. که علیدین. یک چور. یا در خبردار چه که علیدین میبینیم کارتر هم بکشیم. که علیدین جون چک شما. میره برادرها کارتر هم میکشیم کدو میزنه او شوا رقم 3 در ایگو در رقم 4 کارتر میکشیم. رقم 4 رفتیم. اکه رستا رقم 356 2200 داره اکه رومیز 270 و اکه علیدین رقم 1400 گل داری کدو میزنه برادرو 1200 گل شوا. رقم 4 11 رقم 5 20 رقم 6 12 رقم 7 20 رقم 1 20 رقم 2 20 3 22 رقم 3 و 22 شاته اکی بیجون اکی رستم جون. بله آمدگی اکی بیجون اکی علیدین جون آمدگی بود اکم. می نویسیم برادرو رقم 3 و 22 شاته می نویسیم شیروی نه. یک چور پفتور اکی رومیش پفتوری اکم. اکی رومیز پفتوری اکی رومیز جون خودمونه اکی پفتور باشی بنویس اکی جون پفتور بنویس شیر نه. اکی رومیز اکی رومیز جون پفتور باشی پفتور بنویس اکی پاس باشی پاس اکی رومیز جون بنویس شیر نه. شیروی نه رقمی 2 7 خویشمن هسته شیروی نه. 2 7 خویشمن هسته برادرو می نویسیم شیروی نه. 2 7 خویشمن هسته برادرو. که رومیز جون پاس باشی اکا پاس نویس اکا جون. خویشمند 2 7 نیسته برادرو. رقم 2 7 خویشمند باشه ما رحمت شیروی نه.
دو آف اکای رومیز کای رومیز جون بنویسم خیلی کم پافتور اکا پاس کای رومیز جون چک پارتمون اکا افیرتا پیش که کای رومیز کای رومیز جون افیرتا پیش که اکا کرومی جون چک مون پارتا اکا جون سرازه اکا بوجی من نشوا شوری نه کرومی جون همینجا اکا افیرتا پیش که اکا جون اکا رومیز همینجا گوشه های گو اکا کرومیز کرومیز جون همینجا اکا جون میرم برادرها کارتا را میکشم شیروی نار 4 5 6 7 1 همون گام مثل اکای رومیز میره برادرها اکای رستم رقم 3 5 6 2 8 صدوری اکای رومیز 2 7 صدوری اکای اردین اکای میگه 4 صد روبل داری کدوم میزنه برادرها اوشی جان شما رقم 4 20 رقم 5 21 رقم 6 20 رقم 7 12 رقم 1 21 رقم 2 11 و رقم 3 21 برادر رقم وره شدگه شیروی نر وره خوشمندی وره مرامت بدرو شیری نر 1 3 5 وره شدگه برادر رقم 1 3 5 1 3 5 وره برادر رقم 1 اکای علیدینه 3 و 5 اکای رستم من نویسیم خوشمندی ورد مرامت اکای رومیز اکای علیدین وره میدروی اکا جون یکون رقم دیگه اکای رومیز وره میدروی اکا اکای رومیز وره میدروی اکا جون اکای رومیز وره میدروی اکا بنویس کرومی جون افید خفایه چی اکا دو وره 1 2 3 5 میشه یعنی 1 2 3 5 اکای رومی جون 400 دیگه پارتمون اکا کرومی جون 400 دیگه پارتمون برادر خویش من نباشم میریم کارتر یا جایی کرده هم میگیریم شیرو اینا رقم 1 کارت کشه برادرو کرومی جان چک شویا کارتر هم میکشیم
خیر جون چک شماد برادرها میریم برادرها کارتر میکشیم شیروی نه میریم کارتر میکشیم برادرها رقم یک کارت کشه 1 2 3 5 1 2 3 5 1 2 3 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 کارت خواه برادرها اکای رستم رقم 3 و 5 دوباره بود 2 8 داری اکای رومیز رقم 2 دوباره دوباره 10 داری اکای علیدی رقم 1 دوباره بود 10 روبل داری کدای میزنه برادرها اوش شوا 1600 روبل سه رقم ورد بود یا رقم ورد رو مایگه اکای رومیز افیر دستی اکای رومیز افیر دستی کارت را میکشم اکا جون اکای رومیز افیر باشه برادرها کارت را میکشم رقم 1 رفتیم رقم 1 20 رقم 2 20 رقم 3 22 رقم 5 20 رقم 3 و 22 برادر او شوا رقم 3 اکای رستم اوش چوا اکا جون و 22 اکا اوش جون چوا می نویسیم برادرو 1 4 هفتور 1 4 هفتور 3 5 6 2 هفتور باشه اکای رومیز کم برنج اکا بریم هفتور رفتن گیرم اکای علیدین دسته رو بول میپرتور دو پاس اگه 7 هفتوره رقم 2 خولیه برادرو 6 زین تا اکای رومیز جون رقم 6 اکای جون صاحبش گفتگه باید اکای علیدین جون دسته میپرتور اکای رومیز دسته دور خید رقم 7 گرفتگی اکای رومیز جون 7 ده اخته اکای رومیز رقم 2 در خویشمان است برادر رقم 2 شیروی نه رقم 2 خویشمان است رقم 2 خویشمان است برادر رقم 2 چک اکای و هم اومد 2 گیرگانی 2 گیرم 7 پاس میشه رقم 7 پاس تگن 2 را گیرسی تاکم رقم 7 در خویشمان است برادر یا رقم 7 یا رقم 7 در خویشمان است شیروی نه خویشمان دی رقم 7 است برادر 2 هفت 2 هفت اگنی اکای رومیز خودش اکای رومیز جون 200 پارتون است رازاکا اکای رومیز جون 200 پارتون است رازاکا جون میریم برادر کارت را یک جایی کرده میگیریم تا چک اکای رومیز اومدن هم شکل اکای رومیز هم اومد اکای رومیز جون رقم 4 کارت کشد برادرو رقم 4 کارت میکشم 4 5 6 7 1 اکای رستم رقم 3 5 6 3 و 8 داری اکای رومیز 2 7 نول اکای علیدین رقم 1 4 8 روبل داری کدای میزنه او شوا 1200 رقم 4 22 5 10 6 11 رقم 7 21 1 20 2 3 3 21 رقم 2 باسی او شواتا رقم 2 باسی او شوا اکای رومیز
دو هفت اکای رامیز پافتور اکای رستم جان همینجا باشه مخت پافتور میریم برادرو که رستم 3 5 6 3 صدر اکای رامیز 2 7 8 صدر اکای یعنی رقم یک 400 روبل دوری اکا جون برادر رقم 2 اگر رقم 3 کارتکش میشه شیروی نه رقم 3 کارتا میکشم اکای رستم رقم 3 5 6 3 200 دوری اکای رامیز 2 7 8 دوری اکای یک 400 روبل دوری کسی میزنه برادر اوش جون شاه رقم 3 23 تا رقم 4 20 تا رقم 5 10 تا رقم 6 10 تا رقم 7 10 تا رقم 1 22 و رقم 2 11 3 با 23 و شواتا رقم 3 با 23 اکای رستم می نویسیم برادرو پافتورود پافتور برادرو پافتورود پافتور دو هفت پافتور اکای وجون برونست اکای علیدین جون پافتوری اکای جون اوشا تا اکای جون می نویسیم پافتورود پافتور رقم 4 کارتکش های برادر رقم 4 کارتکش های شروع نه رقم 4 کارتا میکشم اکای رستم 3 و 80 دوری اکای رامیز 400 دوری اکای علیدین 0 این برادرو اکای تیتان میستا دوری اکاش میشوه اکای تیتان اوز میشوه اکای جون شیری نار اوز میشوه اکام میریم برادرو کدوی میزنه رقم 4 کارتا میکشیم رقم 4 22 رقم 5 20 رقم 6 11 رقم 7 11 رقم 1 20 رقم 2 20 رقم 3 21 رقم 4 و 22 برادرو رقم 4 اکای علیدین اوشی چاوا اکا جون پافتورود برادرو پافتور شد 3 5 3 5 7 تمام اکام گرم نیست رقم 4 زل برادر رقم 5 کارتکش های شیروی نه رقم 4 زل اگر رقم 5 کارتکش های 5 6 7 1 2 3 4 7 1 2 3 4 یا نوت های برادر می نویسیم میخونیم اکای رستم رقم 3 5 8 3 و 200 دوری اکای رامیز رقم 2 7 0 اکا جون اکای علیدین رقم 1 4 800 روبل دوری اکا جون برادرو اکای اتتان اکا جون جدا اکا جون رقم خالی میشه میتیم تا اکا میریم برادر کدوی میزنه شیروی نه کدوی میزنه او شوا 1200 روبل رقم 5 21 رقم 6 10
رقم 7 11 1 20 2 20 و رقم 3 11 رقم 4 21 21 و 21 و رقم 4 و 5 خویشمندی وره مرحمت برادرو 600 روبلی وره خویشمندی وره مرحمت چرای نه خویشمندی وره بنویس برادرو اکه اتیتان وره مدروی اکه اتیتان وره مدروی اکه جون اکه رومیز وره مدروی اکه رومیز رومیز جون وره مدروی اکه رومیز وره مدروی اکه جون سه وره اکه رستم اکه علیدین اختانگون اکه وره مدروی اکه جون اکه علیدین هفت وره اکه رومیز چه پرتی اکه رومیز جون اکه رومیز جون چه پرتی اکه یک وره اکه علیدین رقم 3 وره درومات یک درومات رقم 7 درومات 2 و 6 خلیه برادرو 2 و 6 خلیه برادرو خویشمندی وره نباشه میریم اکه و جون رومیز جون چه تپات است از اکم رقم 2 و 6 هم محکم کنیم کارتر هم میکشیم برادرو رقم 2 و 6 هم محکم کنیم کارتر هم میکشیم شروع نه رقم 5 کارتکش برادرو رقم 5 کارتکش شروع نه رقم پنج هفت یک سه چهار پنج هفت یک سه چهار هفت یک سه چهار یک دو سه چهار پنج شش اکه رستم رقم 5 دبر بود سه و دوره دو ششصد و اکه رومیز رقم در وره نه رقم 7 وره دوره 00 مکه اهلیدین رقم 4 دبر بود یک وره دوره دستات بود لوری کدام میزنه برادر اوشی جون شاه رقم 5 2600 دوش میشه 11 رقمش 7 10 رقم 1 21 3 22 و رقم 4 10 3 و 22 شاه برادرو اکه رستم جون اوشی جون چوا 2600 روبل دیگه اکه اوشی جون چوا میریم برادرای بازی نوبتیش میریم شیروی نه یک چهار هفتاد میریم برادرها می رقم هفتاد باشه رفتن میگیریم شیروی نه امیدیم یک چهار اکه رستم سه پنج شش که رومیز دو هفت پس دو هفت خلیه برادرها دو هفت خلیه شیروی نه رقم 27 خلیه برادرو 27 دسته خوشما شیروی نه اکه علیدین جون دستات فرتون اکه
که علیدین جون برادر رقم 1 2 7 خویشمند است شیروی نه 2 7 خویشمند است برادر 2 7 میگیریم بازی را سر میکنیم شیروی نه 2 7 میگیریم برادر بازی را سر میکنیم خویشمندود مرامت شیروی نه خویشمند رقم 2 7 هست برادر رقم 2 7 شیروی نه رقم 2 7 هست خویشمند برادر 7 گیر 7 اکه علیدین یا رقم 2 مونده برادر یا رقم 2 اکه رستم جون همه جای اکه رستم یا رقم 2 برادر یا رقم 2 رستم فیل هستی اکه که علی جون دسته دیگه پرتمون اکه رقم در میگیری اکه رستم کارت را بکشیم شیری نه بازی را خنک نکنیم بگی آره بینم اکه زنده باشه اکه جون چک شو بینیم اکه برادر رقم 3 زایو 4 کارتکش میشه یا داخل چک اکه بینیم نو رقمو یا میخونم شا برادرو اکه علیدین رقم 1 4 7 نولم اکه رستم رقم 2 3 5 6 4 400 دوری اکه جون برادرو کدوی میزنه شیروی نه اوش جون شوه 1200 کدوی میزنه 1200 اوش شوه رقم 4 22 رقم 5 22 رقم 6 10 رقم 7 21 رقم 1 10 رقم 2 11 رقم 3 10 رقم 4 و 5 ورق رگم برادر خویشمندی ورد مرمد شیروی نه ورابوز و مرمد بیو شیری نه ورابوز و مرمد ورابوز و مرمد برادر ورا پاس میگه کمون هر پاس که باشه این ده هردش میکشم کارت را برادر ده هردش کارت را میکشه شیروی نه کدومش میزنه 4 و 5 ده هردش میکشم کدومش میزنه او شا برادر رقم 5 کارت کشه کده میزنه او شوالدار رقم 5 21 رقم 4 10 5 و 21 او شواتا
رقم 5 اکای رستم یا بار دیگه اکا اوش چواکا جون من نویسیم شروع اینا یک چور هفت یک چور هفت پفتو اکای رستم جون آخه اکای رستم پفتوری اکای رستم بله چگون پرتو اکای و جون اکای رستم اوش چواکای روز خود ده اکای رستم جون شش کارتکش میشه رقم شش کارتکش ای برادرو رقم شش کارتکش ای شیروی نار ای رقم شش کارتا میکشم میریم شیروی نار شش هفت اکای علیدین همینجا باشو اکای هویدو اکای علیدین رقم یک چور هفت نولم اکای رستم رقم 3 5 6 2 5000 دوری اکا جون کدو میزنه برادرو اوشی جون شوا همین اکا اکی چی رقم 6 31 7 22 1 22 2 20 3 20 4 20 و رقم 5 11 رقم 6 با 31 رقم 6 با 31 اوش جون چوا رقم 6 با 31 اکای رستم اوش جون چوا کجون یا بار دیگه اکا اوش چوا این روز خود ده اکا هست می نویسیم برادرو خودشمندود مرمت 2 3 5 6 در رستم یه رقم رفتم کمی سوکارم اکا جون 4800 دوری اکا حالا که نه اکا 4400 داشتی اکا ویگرش کرده اکا جون مختا 5000 سوکارم 4 رقم رو میوز کنم 3 رقم میوز کنم 4800 بلوی 1200 خوش که رستم جون 6000 دوری اکا می نویسیم خوشمندو او شوار آمد گاو نیست اگه او شوار تا اکا 6000 بل دوری اکا رستم جون بود رقم تو مینوس نکنم اکا خوشمندو مرمت برادرو خوشمندو حرکت میکنیم شیروی نار خوشمندو مرمت شیروی نار خوشمندو مرمت برادرو خوشمندو باشم می نویسیم شیروی نار خوشمندو مرمت برادرو خوشمندو حرکت بکنیم شیروی نار خوشمندو مرمت شیروی نار
خوشماندو مرمر خوشماندو مرمر برادرها خوشماندو مرمر چرا نه یک چهار هفت خولیه خوشماندو مرمر برادرها خوشماندو مرمر خوشماندو مرمر برادرها خوشماندو مرمر خوشماندو مرمر چرا نه خوشماندو مرمر برادرها نقش کرده 200 روبل ویگریش 1200 خوشمند باشه مرمر برادرها خوشماندو مرمر چرا نه خوشماندو مرمر چرا نه خوشماندو مرمر رفت بگی یکون گوشین کنیم بدتر میبیام اکه رستم جا همه رقمه خیر میگیری اکه رستم همه رقمه خیر میگیری اکه این همش رقمه خیر میشه اکه جون اکه جون خود وقت با اکه رستم خود مینوس میری بخواه اکه چوک نموخی تمام اکه با حاضر اکه جا اکه رستم جون اوجین تکران گیری اکه با حاضر اکه رستم جون اوجین که اکه جون که رستم جون با حاضر اکه اوجین تکران گیری اکه جون
بیا یک کن سخن تا نمیشکنم اکا میریم خیلی یک کن که رستم جان یک کن میرم رقم 7 کرد اکا ساعت ما 22 13 تمام اکا رستم جان یک کن سخن تا نمیشکنم اکا یک کن میرم دک جایی که اگه سوالی خیلی دیری بده وارا جان میشه اکای رستم خیلی تو خیلی اکا جان چورا 800 داره اکای رستم خیلی تو خیلی چورا 800 داره میرم اکا یونی سخالین این نارد بینم رقمی 7 سیتا یک 21 2 سیتا 3 4 10 5 33 تا و رقم 6 20 تا اگه رستم جان با رقم 5 اگه جان با 33 اوش چهار رقم دیگه 30 بود اگه رستم جان با 33 اوش چهار اگه نه اگه یک هنگی سخنده در زمین مونده مکم چورا 800 چورا 600 داره اگه جان بود برادرها خواهشمند باشم بنویسیم شعر نه خواهشمندم من رحمت برادرها که رستم جان هنوز اکا دست خودم که رستم جان 58 بمونه کنم در واتساپ نیست میپرتم تا جان خواهی میپرتم تا خواهی میسته با بوزی میکنی اکم اوکی برا گام نیست اکر رستم جان زنده باشی اکم برای دستگیری در ختم اکم زنده باشی برای دستگیری برادرها خواهشمند باشم بنویسیم شعر نه خواهشمندم من رحمت بنویسیم برادرها خواهشمندم من رحمت شعر نه خواهشمندم من رحمت برادرها چوکر دیادی خواهشمندم من رحمت شعر نه
خواهشمندم مرحمت برادرو، خواهشمندم حرکت میکنیم شروع نه. خواهشمندم مرحمت شروع نه. خواهشمندم مرحمت برادرو. خواهشمندم مرحمت برادرو. خواهشمندم مرحمت برادرو، خواهشمندم حرکت میکنیم شروع نه. می نویسیم خواهشمندم مرحمت. خواهشمندم مرحمت. خواهشمندم مرحمت شروع نه. خواهشمندم حرکت میکنیم می نویسیم برادرو. مرحمت شروع نه. خواهشمندم مرحمت برادرو یا دستگیری میکنیم شروع نه. خواهشمندم مرحمت برادرو. سلام اکا با پیش لایک اگیر اکا. ای زنده و شاکه ابوبکر خوش آمدی اکا. سوال خوبی اکا ابوبکر جون.
که ابوبکر سوز خوبی آکم هستی همی جو آکا جون که ابوبکر همی جو هستی آکم خوشماندم آرامت چیروی نه او همیشه نازکه زنده باشی که ابوبکر زنده باشی آکا جون سوز باشیده آکا ما وقت سوز باشی آکا جون الو خوشماندم آرامت چیروی نه خوشماندم آرامت برادرو یه حرکت بکنیم چیروی نه خوشماندم آرامت هیچ کس نیست که آکا هیچ آکا یون نه آکا بازی زور افیسه بود آکا یون مردم برو من کانتا کود رفتم برو مدن آکا ابوبکر جون مردم برو مدن آکا خوشماندم آرامت چی شد هیچ کس نیست که خوشماندم آرامت چیروی نه خوشماندم آرامت برادرو خوشماندم آرامت چیروی نه که سیمومین سلام علیکم و علیکم سلام علیکم اکای سیمومین جون خوش اومدی اکای بود دیگه اکای سیمومین چند خوله هو اکجون همه رقمو خوله اکای سیمومین هم یختی اکجون همه رقمو خوله مردم کم طرف کود رفتم رو ما رفتم اما نه نرسیم خوشماندم آرامت خوشماندم آرامت برادرو خوشماندم حرکت بکنیم شیروی نه می نرسیم
دو سه اکا تیتان برادرو. خوشمند و مرحمت چرا نه خوشمند و مرحمت برادرو خوشمند و مرحمت چرا نه شش هفت اکای نوریدین. شما دی اکای نوریدین جون. که نوریدین جون شما دی اکا رقم 145 خوله برادر 145 خوشمند و مرحمت برادرو خوشمند و مرحمت چرا نه خوشمند و مرحمت برادرو خوشمند و حرکت میکنه چرا نه 145 برادرو خوشمند باشم بنویسین یک چهار پنج خوشمند باشم بنویسین برادرو خوشمند و مرحمت برادرو خوشمند و مرحمت چرا نه خوشمند و مرحمت برادرو 145 خوشمند هسته چرا نه خوشمند و مرحمت برادرو یک چهار پنج خوشمند هسته چرا نه
یک چهار پنج خواهشمند نیست برادرها. یا پنج اجدا میکنه نباشه خواهشمند برادرها. افیر مایده مایده جنباس میکنیم. بو بیگار دوام میتیم شیرو اینا. برادرها خواهشمند هسته شیرو اینا. رقم یک چهار پنج خواهشمند هسته برادرها. یک چهار پنج دا می نویسیم شیرو اینا. خواهشمند رقم یک چهار پنج هسته برادرها. که نباشه برادر رقم رو هم پس میکنیم اکو. خواهشمنده مرامت شیرو اینا.
برادرها خویشمند هسته شیروی نه نباشه مایده فیلم جنبه است بکنیم شیروی نه برادرها همه کسا باقی در همان اخدا بگه ای فیلمش شیروی نه در همه سیلکای پرتون